خب در این مرحله به تست این داکتورها یا کویلها و ترانسفورمرها اختصاص خواهیم داد این بحث رو. همینطور که ملاحظه می‌فرمایید این اولین کویل یا اینداکتوری که میخوام تست بکنم 101 ترن روش نوشته شده، 101 تی داخل زیپ سوکت قرار میدیم تا ببینیم دستگاه این رو با چه مقداری دیتکت میکنه. این رو با 0.09 میلی هانری یعنی 100 میکرو هانری دیتکت میکنه و این کویل یک کویل 100 میکرو هانری هست که با پوشش پلاستیکی به تعادل رسید. کویل بعدی که مد نظر من هست این داکتورانسش بسیار پایینه، 15 میکرو هانری، همینطور که ملاحظه میفرمایید. یک کویل 15 میکرو هانری مینیمم چیزیست که این دستگاه میتونه انتخاب بکنه، یعنی 0.01 میلی هانری یعنی همون 100 میکرو هانری مینیمم توانمندی این دستگاه در دیتکت کویل هست. میدونید که ابزار و امکانات تشخیص کویل و این داکتور بسیار مشکل و پیچیده هست، همین مقداری که این دستگاه دیتکت میکنه بسیار عالی و قابل قبول هست. با این مبلغ نازل چنین وسیله کاربردی بسیار جالب و مورد توجه هست. شخص خود من که وابستگی بسیار زیادی به این وسیله پیدا کردم و در تمام پروژه ها فرقان میشه گفت که از این وسیله استفاده میکنم. کویل بعدی یک کویل UHF هست. من این رو با توجه به اینکه پایه‌اش مگنت وایر یا سیمیلاکی هست در اون دستگاه قرار دادم. 0.34 میلی هانری یا 340 میکرو هانری دیتکت میشه که عدد بسیار عدد قابل قبول و صحیحی هست. به سراغ سلف هایی که معروف هستن به سلف های بشکه‌ای که به این شکل هست میریم. فکر میکنم یک سلف یک میکرو هانری باشه، یک میلی هانری باشه اگر اشتباه نکنم. بله این 1.03 میلی هانری هست. سلف سبز و قرمز نام داره، به عنوان قطره یا اشکی هم بعضا شناخته میشه. یک سلف استوانه دیگر رو امتحان میکنیم. بله این هم حداقل انتخاب میشه 100 میکرو هانری. کویل بعدی بله 200 میکرو هانری انتخاب میشه. روش هم ملاحظه میفرمایید عدد 200 رو مشخصا نمیشه. 0.02 میلی هانری همون 200 میکرو هانری هست. خب من برای تست یک نمونه سلف مقاومتی هم همینطور که ملاحظه میفرمایید قرار میدم. بله 330 میکرو هانری دیتکت میشه، بسیار به عدد واقعی نزدیک است. و من یک المان پیزو هم در این دستگاه قرار میدم. المان پیزو هم به خوبی دیتکت میشه و برای تست خوب هست. البته با بازر متفاوته. المان پیزو مدار تولید کننده صدا نداره و فقط حالت یک اسپیکر ساده هست. ببینیم این هم 1.52 میلی هانری اینداکتنس داخلیش تعیین میشه. تست بعدی یک ترانسفورماتور یا چوک آبی هست که به کلیپ های الیگیتور متصل میکنیم.
بنیشه. بسیار عالی، 660 میکرو هنری کویل آبی ما تعیین میشه. آخرین تستی که از سری کویل ها مد نظرم هست کویل های UHF VHF با هسته فرید هست که امروز خیلی کمتر ازش استفاده میشه، اما در گذشته کاربورت های بسیار زیادی در گیرنده ها و فرسنده های های ولتاژ داشته. این هم فکر میکنم که توسط این دستگاه دیتکت میشه با کل فرید. بله، ایندکتور دیتکت میشه با حدود 200 میکرو هنری و مقاومت داخلی 0.1 او. یک کویل بدون هسته هم من در نظر گرفتم که عزیزان ببینن. فکر میکنم این کویل دیتک نمیشه توسط این وسیله، چون خوب میدونید بسیار کویل ظریفی هست. اینو قرار میدم. بله، این فقط مقاومت این سیمپیچ رو حساب میکنه و نمیتونه اندازه اینداکتانس این رو انتخاب بکنه و پیدا بکنه، به دلیلی که هم هسته نداره و همین که تیکه سیم لاکی هست که برای کویل های اف ام معمولا ازش بهره گرفته میشه. یک کویل 220 میکرو هنری ملازم فرمایید. بسیار عالی، 210 میکرو هنری دیتکت میشه. خب، تست بعدی رو اختصاص میدیم به خازن ها. از خازن های الکترولیت با حجم و توان بالا شروع میکنیم. میبینید خازن بسیار بزرگی است، تولید کشور ژاپن، 200 ولت و 820 میکروفارد. بسیار خازن پرظرفیتی هست. مراقب باشید خازن های الکترولیتیک و خازن های دیگر رو حتما دشارژ بکنید و بعد در اون دستگاه قرار بدین که اگر این کار رو نکنید در جا دستگاه از بین خواهد رفت. بسیار عالی، 813 میکروفارد دیتکت میشه و با خطای 0.9% عدد بسیار بسیار خوبی هست. خازن بعدی الکترولی، ببینید دستگاه ساده با یه قیمت 4-5 دلار چقدر کاربردی هست و چقدر توانمندی داره. صد و شست میکروفارد دیتکت میشه. این هم بسیار مطلوب و مناسب. کویل بعدی 25 میکروفارد هست، 25 ولت 470 میکروفارد هست الکترولی. بسیار عالی، 457 میکروفارد. خب، یک خازن معروف پلی‌استری یا SBB که معمولا برای شوکرها یا سیستم های پشه‌کش از این نوع خازن ها استفاده میشه. بله، کاملا ملاحظه فرمایید. 822 هست، عدد بسیار نزدیک به این خازن که 634. خب، آخرین تستی که روی خازن های پرظرفیت انجام میدم خازن های قدیمی هست که خیلی نایاب هم هست و کم پیدا میشه. من قدیم این ها رو نگه داشتم و سعی میکنم الان یکی از این ها رو تست بکنم. ملاحظه میفرمایید 0.047 میکروفارد، یعنی
یعنی 47 نانو در واقع. چقدر دقیق و چقدر نزدیک به این خازن 1000 ولت به راحتی توسط این وسیله دیتکت میشه.